به نام خدا. به کانال یوتیوب FX Roads خیلی خوش آمدید. این جلسه سوم از آموزش متاتریدر 4 هست. میخوام توی این جلسه به صورت خیلی خلاصه هر چی که برای تنظیمات متاتریدر نیاز دارید رو به صورت یک جا بگم و خیلی هم زمان ویدیو البته زیاد نشه. اگه جلسات قبلی رو ندیدید، الان لینک پلیلیست گوشه سمت راست تصویر هست. یه تاریخچه از متاتریدر گفتیم و بعد اومدیم نحوه نصبش رو چطور توی بروکر ثبت نام کنیم اینها رو توضیح دادیم. ضمن اینکه بعضی از دوستان هم سوالاتی پرسیده بودن که به نظرم نیاز هست حتما ویدیوهای مربوط به شاخصهای انتخاب یک بروکر خوب رو ببینن. لینک پلیلیستش رو توی توضیحات همین ویدیو زیر این ویدیو قرار میدم، حتما اون ویدیوها رو هم ببینن. اما ما اومدیم متاتریدر 4 رو نصب کردیم. یه شکل خیلی زشت و بیریختی ما احتمالاً مشاهده خواهیم کرد. ممکنه بعضی از بروکرها به صورت دیفالت خودشون متاتریدر رو وقتی نصب میکنید یه مقدار شکل و شمالش متفاوت با این باشه و بهتر باشه. خب من عمدن حالا شکلی رو انتخاب کردم که خیلی به هم ریخته باشه. ما چه کار میکنیم؟ ما الان چارتی که داریم، چارت این بالا میبینید یورو یو اس دی در تایم فریم 1 ساعته هست. وقتی به کل شکل متاتریدر الان نگاه میکنید، مثل بقیه نرم افزارها یه سری برگه های منو داره که روی هر کدوم که بزنید یک زبانه کشویی باز میشه. فایل رو بزنید ویو، اینزرت، چارتس، تولز، ویندو و هلپ و زیرش هم یه سری آیکون هست که به عبارتی نوعی شورتکات هستن. همشون توی دل این بخش ها هستن و البته کل امکانات متاتریدر نیستن. چیزایی که شما نیاز دارید اینجا هست، به صورت دیفالت میتونید کمشون کنید یا زیادشون کنید. خب پایین هم یه سری خط و خطوط و در واقع رسم کانال یا حالا ابزارها به اصطلاح وجود داره که برای تحلیل هاتون بهشون نیاز دارید. تایم فریم ها رو هم میبینید. خب من میخوام این شکل رو اولا الان این یورو یو اس دی هست، من میخوام برم چارت طلا رو بیارم و روی اون کار کنم. برای اینکه نمادها رو ببینید، نمادهایی که هاید نیستند که میگم چجوری از هاید بودن اینها رو خارج کنید، کلید کنترل و ام رو بزنید، مارکت واچ رو به شما نشون میده. یه نکته همینجا بگم، ساعت بروکر اینجا به شما نمایش داده میشه. ساعت باز و بسته شدن این کندل ها بر اساس این ساعت هست، نه ساعت واقعی شما. الان اگر ساعت این مارکت واچ و بروکر رو نگاه کنیم 15 و 27 دقیقه هست، در حالی که ساعت من 3 و 58 دقیقه عصر هست، یعنی نیم ساعت ساعت بروکر عقب هست. خب اینجا مشاهده میکنید، البته من همه نمادها رو اینجا داشتم، همه رو اومدم هاید کردم، فقط یه یورو یو اس دی فرض کنید که دارید. چه کار بکنیم که بریم اولا اون نمادی رو که نیاز داریم بیاریمش و بعد بریم سراغ تنظیمات مهمی که لازم هست. دقت بکنید این جلسه خلاصه چیزای کاربردی هست. توی جلسات بعدی خیلی تخصصی تر و جالب تر مواردی رو عرض میکنم. حتما جلسات بعدی رو ببینید و از دست ندید. این فقط برای اینه که شما حداقل ها رو یاد بگیرید. خب من برای اینکه نمادها رو بیارم رفتم مارکت واچ رو باز کردم، کنترل به علاوه ام رو زدم، ولی در اینجا دنبال طلا هستم. طلا رو با XAUUSD بر اساس همون نمادی که توی جدول مندلیوف هست نمایش میدن بروکرها. X برای شاخص هست، AU توی جدول مندلیوف طلا رو با AU یا اورم نشون میدن. نقره هم XAG هست که X برای نشان دادن شاخص هست، AG هم دو حرف اول برای استفاده نقره که توی جدول مندلیوف هم استفاده شدن به کار میرن. این جهت اطلاعات بود که بگم خدمتتون. ضمن این که بعضی بروکرها طلا رو با همون گلد معرفی میکنن. خب من اینجا به دنبال این
مورد هستم که چطور یه نماد رو الان اینجا اضافه کنم. برای اضافه کردن یک نماد به شرط اینکه اون بروکر اون نماد رو ارائه بده و شما بتونید اضافهش کنید. پس شرط اول اینه که بروکرتون اون نماد رو بیاد اضافه کنه. ما نیاز داریم به یک گزینه به اسم سیمبل ها که میتونیم از اینجا روی یکی از این علائم کلیک کنیم، هیچ فرقی نداره. من روی یکی از اینا کلیک میکنم، کاستومایز رو میزنم. کاستومایز رو که زدیم، از سمت چپ یه سری در حقیقت تولبارها وجود داره که میتونیم یکیش رو انتخاب کنیم. ما 2 تا گزینه اینجا نیاز داریم. این 2 تا گزینه رو همیشه بذارید باشه. یکی سیمبولز هست که شما جفت ارزها و اینسترومنت ها و حالا کامودیتیز و هر چیزی که اون بروکر ارائه میده توی این سیمبول ها هست. یا میتونید کلیک کنید روش اینزرت رو بزنید اضافه بشه، یا کافیه روش 2 بار کلیک کنید. ببینید رفت اینجا، رفت سمت راست اضافه شد و در اینجا هم میبینیدش اضافه شد. یه علامت دلاری روش هست جایی که موس داره نشون میده. آپشنز رو هم اضافه بکنید، بهش نیاز دارید. بقیه موارد خیلی الان نیاز نیست. خب میبندیم این رو. راه‌های دیگه ای هم هست که توی جلسات بعدی توضیح خواهم داد که اینا رو چجور اضافه کنیم. خب میریم روی این علامت سیمبولز. ببینید یک علامت دلار روش هست، روش هم که وایستید یعنی موس رو بیارید روش نگه دارید، می نویسه شو سیمبل لیست. کنترل به علاوه یو هم که کلید شورتکاتش هست. پس من اگر این رو بزنم یا کنترل رو بگیرم و یو رو بزنم، کنترل و یو، دقت بکنید این باز میشه. من کنترل یو رو زدم باز شد، روش هم کلیک کنم باز هم همین قصه هست. خب خوب دقت کنید اینجا، من این رو ببندم، اینجا توی بیاریمش وسط، اینجا ببینید کل مواردی رو که این بروکر به شما ارائه میده اومده دسته‌بندی کرده که توی انبوهی از جفت ارز و اینسترومنت و کامودیتی و فلزات و نمیدونم شاخص ها و کریپتوها و اینا سردرگم نشید و اینا رو دسته‌بندی کرده. سهام و حالا بقیه موارد. من دنبال طلا هستم. اگر دنبال فرضاً مثلا کریپتو بودید، میایید توی کریپتو کارنسیز مثلا بیت کوین رو اضافه میکنید. حالا من بیت کوین رو هم میزنم، 2 بار روش کلیک کنید، این بخش خاکستری رنگ علامت دلار زرد رنگ میشه و فعال میشه. اینجا هم اضافه شد بیت کوین. اما من دنبال طلا بودم، حالا چون گفته بودم در ابتدای ویدیو، صرفا به این خاطر این رو دارم توضیح میدم که بدونید هر نمادی رو خواستید اضافه بکنید روشش اینه. میایید گزینه سیمبل ها رو میارید، اگر این گزینه سیمبل ها در حالت دیفالت وجود نداشت، روی یکی از این علائم کلیک راست میکنید و کاستومایز رو میزنید و همونجوری که توضیح دادم اضافهش میکنید. خب برای طلا ما دنبال چی هستیم؟ باید بگردیم دنبال، عرض کنم که متال، دنبال ECN metals اینجا آورده. روی این به علاوه بزنید یا 2 بار روش کلیک کنید، یه زبونه باز میشه. طلا عرض کردم که نمادش ببینید اینجا نوشته gold versus US dollar و به صورت اثبات هست. بالایی هم نقره هست، این نقره هست، این طلا هست. خب من میخوام طلا رو اضافه بکنم دیگه. بقیه موارد رو لازم نیست توضیح بدم، خودتون متوجه میشید. نیکل هست، پلاتینیوم هست، مس هست، آلومینیوم رو داره این بروکر و زینک رو داره. جالب هست، همه اینها رو من توی بروکرهایی که با ایرانی کار میکنن ندیدم حقیقتش و این تنوع رو داره. خب من اومدم طلا رو هم اینجا اضافه کردم، گفتم XAU USD. بعضی جاها هم با همون کلمه گلد این رو نشون میدن. خب این رو کلوز میکنم. دقت بکنید الان فرضاً مثلا میگم بیت کوین رو من نمیخوام داشته باشم، کافی هست که به اصطلاح هایدش بکنم که اینها رو توی جلسه بعدی بیشتر توضیح میدم. خب گلد رو الان این چارتی که دارم میبینم چارت یورو یو اس دی است، اینجا نشون میده قیمتش رو، قیمت باز و بسته شدنش رو و قیمت های و لوش رو اینجا نشون میده. بعدن توی تنظیمات خدمتون عرض خواهم کرد که چطور میتونید این رو اصلا وردارید یا
به اصطلاح تنظیمات لازم رو هم و تکمیل رو عرض خواهم کرد. خب اگر بخوام طلا رو چارتش رو بیارم کافی هست، یا هر کدوم از این نمادها کافی است اینجا کلیک راست کنم، چارت ویندو رو اینجا بزنم. الان اینجا پایین ببینید اینجا مارکت واچ رو میبندیم. ببینید الان ما دو تا نمودار داریم اینجا. پایین صفحه دقت بفرمایید یورو یو اس دی هست، اینجا این یورو یو اس دی هست، این دومی طلا هست که ما اضافهش کردیم. پس یاد گرفتید که چجوری نمادها رو اضافه بکنید توی متا تریدر. من میخوام یه کمی شکل و شمایل این چارت رو تغییر بدم و توضیحاتی که حداقل نیازهایی که شما دارید رو توی این جلسه عرض بکنم. ضمن اینکه اصلا نگران نباشید، تمام جوانب متا تریدر رو از سطح مقدماتی تا پیشرفتش توی این دوره به صورت کاملا رایگان خدمتتون توضیح خواهم داد. خب ما برای اینکه این چارت رو تغییر بدیم در ابتدای کار میایم و اولا این دو تا علامتی که اینجا هست، ذره بین به علاوه داخلش زوم این هست، ذره بین یک منها داخلش هست، زوم اوت هست. این خیلی کوچیک شده. برای اینکه زوم این کنیم ما میایم چند بار روی این کلیک میکنیم. چند بار که روی این کلیک کنید، یه مقدار بزرگ کنم که توی ضبط ویدیو دیگه بیشتر از این زوم نداره و زوم نمیشه. ببینید چارت، اولا این که این چارت شکل کندلی نیست، شکل میله‌ای هست و شکل میله‌ای رو معمولاً افرادی که روش الیوت ماینر رو استاد ماینر رو کار میکنن از این نمودار میله‌ای استفاده میکنن، ولی ما معمولاً در بیشتر روش‌ها از نمودارهای کندلستیک استفاده میکنیم. اگر راجع به کندلستیک توضیحاتی نیاز دارید، یک پکیج کامل از 0 تا 100 با توضیحات تکمیلی که پیش مقدمی بر پرس اکشن هست رو من توی یک دوره به نام کندل شناسی توضیح دادم. هم توی دیسکریپشن این ویدیو میذارم و هم آخر ویدیو دعوتتون میکنم اون کندل شناسی رو کامل ببینید، خالی از لطف نیست و اطلاعات کاملی رو به شما ارائه میده. خب این بالا حالتهای نمودار رو و شکل نمایش نمودار رو نشون میده. الان این در وضعیت میله‌ای هست. دومین حالت وضعیت کندلی رو به ما میده، نمودار کندلی رو، کندلستیکی رو، و بعدی هم نمودار خطی رو. خب من روی کندلستیک میزنم، شکل تغییر کرد به حالت کندلستیک. حالت خطی رو هم بزنم ببینید. حالت خطی به این صورت هست که ببینید یه خطی من اینجا میندازم، میخوام یه نکته‌ای بگم. یه خط روی این نوک این قله میندازم، خط قرمز. این خط روی اوپن یا کلوزه. حالا اگر کندل سعودی باشه روی کلوز و اگر کندل نزولی باشه روی اوپنش هست، یعنی این قله روی های نیست. میبریمش به حالت کندلی. متاسفانه حالا اینجا شادوی خیلی بلندی نداشتیم، ولی روی این قله میتونیم امتحانش بکنیم. دقت بفرمایید. باز خطیش بکنم. خب همین خط رو میارم روی این قله. این قله مد نظرم هست. اگر ببریم روی حالت کندلی، میبینید روی مشترک اوپن کلوز این کندل ها قرار گرفته، روی های نیست. پس نکته ای که اینجا خدمتون عرض کردم اینه که نمودار خطی هیچ کاری با شادوها و سایه های کندل ها نداره، فقط میاد روی مشترک اوپن و کلوز ها. اگر گپ داشتیم خب بس متفاوته، بالاترین حالا اوپن یا کلوزی که بین این دوتا کندل هست اون رو لحاظ میکنه. راجع به گپ ها هم توی دوره پرایس اکشن البروکس چند جلسه توضیح دادم. باز توی دیسکریپشن همین ویدیو لینک پلیلیستش رو قرار میدم، فوق العاده عالی هست، حتما اون جلسات رو ببینید. بسیار نکات عالی توی اون عرض کردم. خب حالا من یک آبجکتی مثل این خط انداختم روی چارت، میخوام پاکش کنم.
باید اول انتخابش کنیم. این گوشه سمت راست یه نقطه‌ای روی این خط هست، خیلی ریزه، شاید شما نبینید، کنار این عدد قرمز رنگ. من هم کلید دیلیت رو روی به اصطلاح کیبورد اگر بزنم پاک میشه، هم اگر کلیک راست روش بکنم اینجا دیلیت داره و پاکش میکنم. خب پس نمودار رو به صورت کندل استیک در آوردیم، اما باز این شکل چیزی نیست که مطلوب ما باشه. ما کلیک راست میکنیم وسط صفحه، جایی که روی کندل ها نباشه، وسط صفحه این قسمت، این پایین اینجا بیاریمش، این قسمت یک گزینه‌ای با نام پراپرتیز داره. F8 رو هم اگر بزنیم کلید شورتکاتش هست. پراپرتیز رو میزنیم، یک کادری برای ما باز میشه. این کادر که باز میشه ما میتونیم کل رنگ ها، رنگ پس زمینه، هر شود که رنگ بدنه کندل ها، شادو ها و کلیت این شکل رو بیایم تغییر بدیم. منتها اینجا خودش به صورت دیفالت کالر اسکیم چند تا آپشن هم برامون گذاشته که بخوایم اگر دوست داشتیم استفاده کنیم. به صورت زرد و مشکی اگر من این رو اوکی کنم به این صورت تغییر میده. دوباره برمیگردم کلیک راست، پروپرتیز، گزینه‌های دیگه هم داره که خودتون میتونید چکشون بکنید. اما میخوام راجع به این بخش توضیح بدم. اینجا بک‌گراند مشکی هست. یه نکته ای که خیلی مهم هست برای بینایی، با توجه به مطالعاتی که شده ممکنه بعداً اینا تغییر کنه، ولی در حال حاضر رنگی که برای چشم مفید هست و شما زیاد به چارت نگاه میکنید بهتر رنگ تیره باشه. اصلا از رنگ هایی که بازتاب دهنده نور هستند استفاده نکنید، مخصوصا مثلا رنگ زرد، رنگ قرمز. خود رنگ سفید هم خیلی پس زمینه رو سفید میکنن. من هر دو حالتش رو گاهن استفاده میکنم، ولی توی ضبط فیلم متاسفانه رنگ مشکی خیلی شکل خوشگلی نشون نمیده. اما برای چشم بنابر اون مطالعاتی که ما داشتیم این رنگ پس زمینه بک‌گراند مشکی بهتره. شما اگر اطلاعات بهتری توی این زمینه دارید حتما همین الان توی کامنت ها برای من بنویسید. شاید اطلاعات من آپ تو دیت نیست و ممنون میشم از این بابت. من پس همین رنگ مشکی رو برای پس زمینه نگه میدارم. فورگراندش میشه چی؟ میشه همین عددهایی که سمت راست میبینید و نوشته هایی که در این بالا هست و هر آنچه که روی این بک‌گراند مشکی قراره نوشته بشه اینا سفیده. اینا رو هم باز سفید میذارم که ترکیب پس زمین مشکی و رنگ فورگراند رنگش سفید باشه. این دوتای بالا رو دست نمیذارم. شما اگر دوست داشتید تغییرشون بدید. روی این زبونه اگر کلیک کنید تمام رنگ ها رو براتون میاره. روی این کاستمایزش میتونید بکنید و سفارشیش بکنید. هر رنگی که خواستید با این زبونه میتونید تغییر بدید. اینجا هم بهتون نشون میده که من حالا اینجا کنسلش میکنم. این دوتای بالا رو نگه میدارم. خب میریم سراغ تنظیمات دیگه. تنظیم در واقع رنگ ها هست. اینجا یک گزینه‌ای داره به اسم گرید. همین حالت شطرنجی کردن و خونه‌بندی پس زمینه هست. بعضی ها دوست دارن این باشه، بعضی ها علاقه ندارن. من خودم شخصا این رو حذف میکنم. اگر خواستید رنگش رو عوض کنید، مثلا الان من حالا آبی آسمونیش میکنم، ببینید فقط صرفا میخوام بگم که میتونید رنگش رو تغییر بدید، نه اینکه رنگ مورد نظر این باشه. اگر خواستید حذفش کنید یه گزینه اینجا هست نان، کلا این رو برمی‌داره. کلیک کنید ببینید شکل چقدر قشنگتر شد. البته این سلیقه‌ای هست، ممکنه شما اینو نپسندید. من فقط دارم عرض میکنم خدمتتون که چطور اینها رو تغییر بدید. خب
4 تا رنگ دیگه که بسیار بسیار مهم هستن رنگ کندل ها هست. معمولا ببینید استانداردی نیست، این سلیقه هست، ولی به دلیل استفاده زیاد اساتید مختلف از این رنگ ها استفاده کردن و مرسوم شده. برای کندل های سعودی معمولا رنگ سبز رو انتخاب میکنن و یا اینکه رنگ سفید و مشکی ترکیب رنگ های حالا سعودی و نزولی هست. رنگ سبز و رنگ قرمز ترکیب کندل های سعودی و نزولی هست و از رنگ آبی هم استفاده میکنن، مثلا سبز و آبی. بستگی به خود شما داره، هر چی دوست داشتید، هیچ فرقی نداره. حالا چون که معمول هست کندل ها رو به رنگ سبز و به رنگ قرمز، سبز برای سعودی، قرمز برای نزولی نشون میدن، من میام این 4 تا تنظیم رو رنگ‌هاشو بر اون اساس انجام میدم. بار آپ و بار داون سایه بالا و سایه پایین کندل ها هست. بول کندل، کندل سعودی، بدنه کندل سعودی رو نشون میده و بیر کندل بدنه کندل نزولی. بازارهای بول و بیر یعنی بازار گاوی یا خرسی بر این اساس هست. توی دوره تحلیل تکنیکال حتما توضیح خواهم داد کامل، ولی خرس وقتی که میاد مبارزه میکنه روی 2 تا پاش وای میسه و با 2 دستش، یعنی در اوج خودش قرار میگیره، با 2 دستش حمله میکنه به سمت، یعنی خودش رو ویران میکنه روی سر اون شکارش. به عبارتی از نقطه اوج میاد به پایین. گاو برعکسش هست، معمولا در زمان حمله وقتی میخواد حرکت شارپی انجام بده، حمله کنه، سرش رو با شاخها میاره نزدیک به سطح زمین، یعنی کف، یعنی قیمت وقتی که دیگه خیلی ریخته اومده کف، میخواد بره بالا، بهش میگیم بازار گاوی. گاو در اینجا شاخهاش رو در زمان حمله میاره به کف زمین و با شاخهاش اون شکار رو از زمین بلند میکنه. حالا شکار که میگم منظورم با هر چیزی که حمله ور بشه. پس به خاطر همین نوع حمله گاو و خرس اومدن بازار سعودی رو با نام بازار گاوی تعریف کردن و اگر توی بورس نیویورک برید اون جلوش میدونی هست دقیقاً مجسمه این گاو به عنوان نماد بازارهای مالی مشخص هست. این هم از این نکته. خب پس ما میایم سایه ها رو برای کندل های سعودی و نزولی و همچنین خود بدنه کندل رو رنگاش تغییر میدیم. برای سعودی ها سبز، برای نزولی ها قرمز. اول از این شروع میکنم. بول کندل سعودی بود، عرض کردم که ما میایم حالا رنگ سبز رو سعی میکنیم رنگ سبز تیره‌ای باشه انتخاب میکنیم. رنگ کندل نزولی رو هم عرض کردم قرمز، حالا شبیه قرمز انتخاب کنید. خب فعلا اوکی میکنم. رنگ سبز رنگ جالبی نبود، البته سبز بیاریمش روی سبز روشن. خب هنوز این خط ها و این خط اطراف بدنه کندل، خط شادوها و خط محصور کننده بدنه کندل ها هنوز زرده و این رو هم میریم تغییرش میدیم. حالا به رنگ برای کندل های سعودی بار آب اینها رو میایم سبز میکنیم. برای کندل های نزولی این رو باز میایم قرمزش میکنیم. دقت بفرمایید. الان کندل های سعودی این سبز رنگ ها هستن. ببینید
کل کندل سبز رنگ شد، هم شادوها سبز، هم بدنه کندل، هم داخل بدنه کندل سبز، قرمز هم به همین ترتیب. و الان بازار باز هست، تایم فریممون 1 ساعته هست، مثلا روی 1 دقیقه‌ای بیاریمش که حرکت بازار رو ببینید. هنوز بازار نیویورک باز نشده، در چنچالا خبری باشه حرکت شارپ و سریع رو خواهیم دید. خب این تا اینجا پس ما اومدیم و چارتمون رو تنظیم کردیم. تنظیم نسبتاً خوبی هست، بر اساس سلیقتون شما هر رنگی که دوست داشتید میتونید انتخاب بکنید. کار بعدی اینه که سوالی که هست اینه که به هر حال شما میخواید تحلیل بکنید. ممکن از خودتون بپرسید که خب آیا این در این وضعیت زوم باشه چارتم یا نه کوچیکش کنم در این وضعیت. یعنی بستگی داره به زمانی که شما بخواید به اصطلاح چارت رو به صورت کامل ببینید یا بخش زیادیش رو ببینید. در اون صورت شما از این زوم این و زوم اوت استفاده میکنید. بهترین حالت معمولا اینجور هست که اول میایید زوم اوت میکنید تا جایی که امکانش هست که دیگه علامت ذره بین منفی خاکستری بشه، یعنی دیگه نتونید کوچیک کنید چارت رو. بعد میایید 1 بار روی به علاوه میزنید، 2 بار میزنید، این و برای بار سوم هم میزنید. پس 3 بار معمولا این شکل نسبتا خوبی به شما میده و میتونید ابعاد بیشتری از چارت رو ببینید. بیشتر هم خواستید بزرگترش کنید، باز هم به این طریق شما میتونید انتخاب بکنید. معمولا من خودم روی این وضعیت قرار میدم. خب حالا شما بعد از این که این هم برای خودتون مشخص کردید میایید و میریم. حالا یه چند تا مورد دیگه هم هست، اونا رو هم باید خدمتون توضیح بدم. حالا شما میخواید تحلیل کنید. شما اومدید متاتریدر رو تنظیم کردید، میایید و به اصطلاح تنظیمات دیگر رو هم روش ایجاد میکنید. یه سری ابزارها اینجا به ما داده و این پایین هم یه سری تایم فریم ها هست. اگر فرضاً یکی از تایم فریم ها نبودش، حالا اینجا کامل هستن اگه اشتباه نکنم، کلیک راست میکنید روی یکی از تایم فریم ها، کاستماایز رو میزنید، میبینید که هیچی اینجا نیست. حالا فرض کنید که شما مثلا تایم فریم نیم ساعته رو نمیخواید، روش کلیک میکنید، ریمووش میکنید، یا 2 بار کلیک کنید هم میره سمت چپ، این ریموو میشه. خب حالا این رو من کلوز کنم. الان ببینید تایم فریم 1 دقیقه رو دارید، 5 دقیقه‌ای، 15 دقیقه‌ای، 1 ساعته، 4 ساعته، روزانه، هفتگی و ماهیانه. نیم ساعته رو حذف کردید، فرضاً به عنوان مثال نیازش نداشتید، یا فرضاً نیم ساعته نیسته شما میخواید اضافهش کنید، کلیک راست میکنید، کاستماایز، اینجا میبینید که نیم ساعته هستش، کافیه 2 بار روش کلیک کنید روی این نیم ساعته یا اینزرت رو بزنید، اومد و اضافه شد. میبینید اینجا فقط چیزی الان ببینید نیم ساعته اومد بین هفتگی و ماهانه. حالا چجور بیاریمش بین 15 دقیقه‌ای و 1 ساعته، یعنی سورتش کنیم، مرتبش کنیم. باز میریم توی بخش کاستماایز، اینجا نیم ساعته رو پیدا میکنیم. خب یه قسمت اینجا داره آپ و داون، میتونیم این رو بالا و پایین کنیم. اول روش کلیک میکنید، یعنی انتخابش میکنید، آپ رو بزنید میره بالا، میاریدش بین 15 دقیقه و 1 ساعته. 1 بار دیگه آپ میزنیم، اومد بین 15 دقیقه و 1 ساعته، میبندید. الان ببینید بین 15 دقیقه و 1 ساعته قرار گرفت. خب بعد یه نکته دیگه برای چارت ها اینه که ببینید مثلا الان چارت من نمیدونم کجاش هستم، ابتدای چارت کجاست. فرضاً 2 تا گزینه اینجا هست، یکیش شیفت اند، یعنی چارت رو میاد به انتها شیفت میده، اگر روش کلیک کنید چارت رو آورد به این انتها. یکی هم حالت فرض کنید الان رفتید یه چیزی رو توضیح دادید، خب میخواید به صورت اتومات برگرده به ابتدا، این رو بزنید به صورت آتو
میاد ابتدای چارت. پس این علامت که یک فلشی هست یک حدودی رو اینجا به شما داره نشون میده، که خدمت شما عرض کنم چارت دیگه نهایتا تا اینجاست. چارت نمیاد سمت راست، به سمت چپ شیفت پیدا میکنه. الان کندل جدیدی که اینجا ساخته شد اجازه نداد چارت از این محدوده بیاد به سمت راست، رفت سمت چپ. با این گزینه این کار رو میکنیم، شیفت اند این هست. و این هم حالت اسکرول به صورت اتومات هست. اگر اسکرول کردید ببینید من هرچی اسکرول کنم هی برمیگرده به همون حالت ابتدای چارت. گاهی اوقات مثلا خیلی صفحه میریم عقب، شما اگر بخواید هی اسکرول کنید که برگردید سختتون هست. یه بار این گزینه رو بزنید چارت برمیگرده به گذشته خودش. خب این تایم فریم ها بود عرض کردم و این دوتا گزینه هم که خدمتتون توضیح دادم. یه تنظیم دیگه ای که نیاز هست این ابزارها هست. رسم خط، فرض کنید که مثلا میخواید این محدوده رو توی یک باکسی رسم بکنید. فرض کنید این محدوده رو حالا میخواید توی یک باکس رسم بکنید، نیاز به این علامت مستطیل دارید. فرضاً این علامت مستطیل رو میایید و این مستطیل رو رسم میکنید. رنگش رو بخواید تنظیم کنید اول باید انتخابش بکنید، بعد کلیک راست کنید. توی جلسات بعدی توضیح میدم که وقتی که یک آبجکتی رو مثل مستطیل، خط یا هر چی رسم میکنید چه کار کنید که خودش در وضعیت انتخاب قرار بگیره، چون حقیقتا توی متاتریدر یه مقدار سخته انتخاب مجدد آبجکت ها. من اون تنظیماتش رو هم توی جلسات بعدی عرض میکنم. اگر اینجا روی یکی از گوشه ها یا وسط این مستطیل کلیک راست کنید، جایی که نقاط محدوده های مستطیل هستن یا مرکزش، کلیک راست کنید، اینجا پروپرتیز این آبجکت رو به شما میده، نوشته rectangle properties. کلیک میکنید و رنگش رو میتونید فرض کنید حالا مثلا زردش میکنید به عنوان مثال. اگر این گزینه draw object as background این رو بزنیم، اون محدوده رنگ وسطش هم حذف میشه، یعنی یک مستطیل توخالی به شما میده. دقت بفرمایید. و بقیه پارامترها هم حالا من تیکش رو میزنم که توپر باشه. میتونید خطهای اطرافش رو ضخیم کنید. این موقعی که توخالی هست به کارتون میاد، یا به صورت خطچینش مثلا بکنید، یا نقطه چین، یا بقیه حالتهایی که اینجا نشون داده شده. فقط نکته‌ای که داره اگر ضخامت خط رو بردید بالا دیگه این قابل انتخاب نیست. این در صورتی که کمترین ضخامت رو داشته باشه میتونید خطچینش کنید یا نقطه چین. بعدیش هم پارامترها هست که در حقیقت تایم و این تایمی که این نقاط محدوده ها دارن به علاوه ارزششون، یعنی یه خط عمودی اگر بندازید تایم رو میده، یعنی از 27/6/2024 ساعتش رو هم زده 16:30 تا 3/7/2024 یعنی این نقطه زمان این نقطه است و این نقطه. قیمت این خط پایین اینجا نمایش داده شده 2319 هست، تقریبا این محدوده میفته. قیمت اون خط بالا، قیمت متناظر با خط بالا هم عرض شود که توی این پایینی هست 2338. و اگر خواستید شما یک مستطیل رو رسم کنید دقیقاً محدوده هاش مشخص بود و تایمش و ساعتش مشخص بود، میتونید اینها رو اینجا بنویسید. یا یه نکته جالب تر، مثلا فرض کنید که این مستطیل رو شما اومدید
من کوچیکش میکنم. شما اومدید این مستطیل رو اینجا رسم کردید. خب بعد میخواید ادامهش بدید تا حالا اینجا فرض کنید تا انتهای چارت، مثلا تا اینجا میخواید ادامهش بدید، میشه 1.7. من تا 2.7 حالا میزنم این رو که با این تنظیمات بره تا 2.7. میام اینجا تایم ها بود که عرض کردم جلوتر، این رو میذارم 2 و این رو هم 7 میذارم. الان میبینید که مستطیل ادامه پیدا میکنه و تا این بخش تا 2.7 اینجا اگر ملاحظه فرمایید تا 2.7 این پایین چارت را اگر نگاه کنید تا 2.7 ادامه پیدا کرد و این هم به شما کمک میکنه. یه نکته دیگه ای که نیاز هست عرض بکنم اینه که آبجکت ها رو بعد از اینکه شما رسم کردید از حالت انتخاب، این حالت انتخاب ببینید گوشه هاش مشخصه، اگر دیلیت رو بزنیم اینا پاک میشن. همیشه بعد از اینکه فیکسش کردید از حالت انتخاب خارجش کنید، دوبار روش کلیک کنید از حالت انتخاب خارج بشه. خب بقیه آبجکت ها فرض کنید حالا آبجکت دیگه هم خواستید بیارید، کلیک راست روی یکیش اگر بکنید کاستماایز خیلی آپشن اینجا داره. مثلا این خط روند رو بر اساس زاویه میتونید رسم بکنید، یا حالا کانال خطی ریگرشن، یا کانال استاندارد، یا گن لاین، یا گن فن، یا گن گرید. حالا فیبوناچی ها هست، فیبو فن، فیبو زون، فیبو آرک. خیلی آپشن اینجا داره، بستگی داره به اون روشی که شما استفاده میکنید و اگر نیاز داشتید. فرضاً اینجا من فیبوناچی چنل رو میخوام، دوبار روش کلیک میکنم میاد سمت راست، میاد این انتها. عرض کردم اگر خواستید بیاریدش فرض کنید اینجا کنار این چنل، آپ رو بزنید یا آپ یا داون، میاریدش کنار این چنل. ببینید اومد کنار این چنل. میخواید ببریدش مثلا پشت همین ای، باز یه بار دیگه آپ بزنید، ببینید اومد پشت این چنل. عرض کنم که حالا اینجا توی بخش کاستماایز هر چی که نیاز دارید شما بیاید اضافه بکنید. فرض کنید که مثلا به بیزی، به مثلث میخواید تحلیل کنید، یه بخشی رو نشون بدید نیاز دارید، یا اینکه در این قسمت بعضی موارد رو نمیخواید اصلا، مثل همین فیبوناچی چنل، دوبار کلیک میکنید میره اون حذف میشه، میره سمت چپ. عرض کنم که یا هر مورد دیگه ای رو هم میتونید از سمت چپ بیاریدش به سمت راست، یعنی داشته باشید اون رو روی چارت انتخابش کنید و مورد استفادهتون قرار بگیره. هم میتونید به این طریق حذف کنید، از سمت راست ریمووش کنید به سمت چپ. فرض کنید که مثلا من این چنل رو نمیخوام، انتخابش میکنم، ریموو رو میزنم، یا اینکه دوبار روش کلیک کنم میره به سمت چپ و حذف شد اون چنل، اگر اینجا دقت بفرمایید. خب حالا هر کدوم از این ابزارها رو هم خواستید میتونید استفاده کنید. نکته آخر، الان چارت آماده هست. شما روش تحلیلی رو وقتی که مثلا میگم یاد گرفتید به عنوان مثال، بعداً میایید روی این چارت هر تحلیلی رو که خواستید میایید و انجام میدید. به عنوان مثال عرض کردم فرض کنید مثلا سبک پرایس اکشن رو مثلا کار کردید، مثلا میخواید یک باکس اینجا بکشید و این رو هم حالا مثلا رنگش رو سبز کنید. به عنوان مثال یک زون حمایتی رو فرض کنید اومدید اینجا و پیدا کردید، بعدا قیمت اومده بهش واکنش بسیار خوبی رو نشون داده.
و نکته مهم اینه که عرض کردم از حالت انتخاب خارجش کنید، دوباره روش کلیک کنید که اون نقاط گوشش و مرکز این مستطیل حذف بشه، یا حالا اگر خط باشن به همین ترتیب یه مقدار کوچیکش میکنیم این رو. و یک به علاوه هم اینجا هست، اگر کنترل F رو هم بزنید برای شما نمایش داده میشه، ولی بعضی مواقع ممکنه اندیکاتوری توی چارت بندازید این گاهی اوقات دیگه با این شورتکات کنترل F کار نمیکنه. این علامت به علاوه اینجا خیلی به دردتون میخوره و هر جا روی هر کندلی بیاید این رو قرار بدید، این پایین میتونید تایمش رو ببینید، این پایین، و از سمت راست هم میتونید قیمت رو ببینید توی اون نقطه. پس زمان و قیمت رو میتونید به صورت حالا دقیق ببینید. ضمن این که با این کار ما میتونیم اگر روی هر کندل، برم روی یکی از این کندل ها، حالا زوم کنیم خیلی بزرگ کنیم چارت رو، روی هر کدوم از مثلا این کندل قرمز ما میخوایم ببینیم مثلا این کندلی که اینجا، حالا رنگ این رو مثلا تو خالیش کنیم، به عنوان مثال این کندل دوجی که اومدم باکس از روش رسم کردم و یک سطح تقاضا رو رسم کردم، میام این علامت به علاوه یا کراس هیر رو میزنم روی هر کندلی که قرار بگیریم. هم اولا یک کادری باز میشه گوشه سمت راست این به علاوه، تایمش رو به ما میده، قیمت اوپن شدن اون کندل رو میده، قیمت بالاترین قیمتی که اون کندل در حقیقت به خودش دیده رو به ما نشون میده، و قیمت لو، کلوز و حالا حجم رو هم نشون میده. فقط توی فارکس دقت بکنید که این حجم برای همین بروکر هست که به شما نمایش داده میشه، چون فارکس یک بازار متمرکز نیست که حجم ها رو به صورت کلی ما بتونیم ببینیم و مثل بازار فیوچرز نیست. خب اینم از این. ضمن این که پایین این صفحه هم اگر دقت کنید یه سری اعداد میاد، همون قیمت های های و لو، کلوز و اوپن اون کندل هست به انضمام حجم. وی نوشته در کنارش این گوشه سمت راست، این رو به شما نشون میده. خب الان چارت رو شما اومدید، حالا اولا یه شورتکاتی بگم، میخواید هرچی خط و خطوط روی این چارت هست پاک بکنید، چه کار کنید؟ یک شورتکاتی هست، میتونید دونه دونه میتونید که اینجا روی یکی از اینها کلیک کنید، آبجکت لیست رو ببینید. الان به شما داره میگه که دو تا رکتنگل دارید که یکیش در حالت انتخابه، همینی که من انتخاب کردم. خب من میخوام مثلا این مستطیل بالا رو حذف بکنم. خب میام اینجا دیلیتش، اولا انتخابش میکنم، خودش انتخاب بود، اگر انتخاب نشده بود دوباره کلیک کنید روش انتخاب بشه، دیلیتش میکنم، پاک شد. یا اینکه به همین ترتیب پایینی رو هم، حالا من کنترل زد بزنم برگرده، کنترل زد رو بزنیم آبجکتی که پاکش کردید برمیگرده، کنترل وای رو بزنیم اینجا مثل ویندوز دیگه نیست که آبجکت حذف شده رو برگردونه، میاد این رو گرید بندی میکنه. این گرید بندی چی کار میکنه؟ دقیقاً توی حالا هر تایم فریمی که هست، مثلا حالا من 1 ساعته رو بگم، دقیقاً تعداد کندل هایی که توی اون روز داره تشکیل میشه در تایم فریم 1 ساعت اگر برید، توی این بین دو تا خطچین عمودی میاد و محصورشو میکنه. یعنی باید شما 24 تا، اگر 24 ساعت با به اصطلاح بروکرتون 24 ساعت باشه فرضاً، 24 تا کندل به شما باید این نشون بده. حالا چون ابتداشو خوب انتخاب نکردم یه ذره بیرون از این اومدم. 24 تا معمولاً کندل هست. بعضی بروکرها یا برای بعضی نمادها میبینید از ساعت ابتدایی روز، یعنی زمانی که
با به اصطلاح اون بروکر فعالیت میکنه، میبینید مثلا طلا فعال نیست، 1 ساعت دیرتر از بقیه نمادها ممکنه باز بشه. این هم هست، ولی معمولا کل کندل ها، حالا اگر 24 ساعت فعال باشه 24 کندل به شما نشون میده. اگر فرض کنید 1 ساعت دیرتر باز بشه 23 تا کندل. به هر حال کل کندل هایی که تو اون روز ایجاد شدن رو به شما نشون میده. پس کنترل به علاوه وای به این صورت این رو به شما نشون میده. یا مثلا روزانه، اگر بریم توی روزانه میشماریم ببینیم چند روز رو این داره به ما نشون میده. از اینجا اگر بریم میبینید تقریبا 22 روز هست تقریبا، یعنی تعداد روزهایی که بازار فعال هست در واقع 22 روز میشه 1 ماه، یعنی روزهای تعطیل رو ازش شما باید کم بکنید. روزهای تعطیل رو هیچ کندلی براش اینجا لحاظ نکرده. خب اینم از این نکته آخری که میخوام عرض بکنم دیگه فعلا چیز خاصی واقعا نداره. این کنترل وای رو بزنید این حذف بشه، این علامت شیفت تو اند رو بزنید برگرده. شورتکاتی که میخواستم بگم که وقتی کلی آبجکت داشتید، فرض کنید مثلا به عنوان مثال عرض میکنم، فرض کنید حالا به هر سبکی که دارید کار میکنید، حالا یه خطم بکشیم، خط با پس زمینه هم رنگ، متاسفانه الان نمیبینیمش. خب چه کار بکنیم؟ من الان یه خط کشیدم، خوب شد این پیش اومد برامون. یه خط کشیدم نمیبینم خط رو. اینجا کلیک راست آبجکت لیست، اگر خواستید این ترند لاینه، این رو پاک کنید. اگر خواستید حذفش کنید این رو میزنید. اگر خواستید ادیتش کنید این رو میزنید، اون باکسش باز میشه و از رنگ مشکین رو تغییر میدید. فرضاً حالا سفیدش میکنیم و تو این حالت به صورت مثلا خط و نقطه چین این رو میایم و رسم کنیم. ببینید خط مشخص شد، دقت بفرمایید خط اینجا مشخص شد. پس اینم یه تکنیکی بود که اگر این رو نتونستید پیدا بکنید، به چه صورت این خط و خطوط رو پیدا بکنید. حالا فرض کنید میخواید سطح اینجا بکشید. حالا کلی نمیخوام تحلیل بکنم و اصلا بحث دیگه بکنم، میخوام بگم که کلی خط کشیدید، کلی عرض کنم که حالا مثلا چنل کشیدید و خط و خطوط و علامت و نوشته و تکست و خیلی چیزا اینجا رسم کردید. میخواید چارت رو پاک کنید، یک راهش این بود که روی یکی از این آبجکت ها اولا انتخابش بکنید. الان ببینید خط انتخاب شد، نقاط ابتدا و انتهاش و نقطه مرکزش مشخصه. کافیه برید روی خط اینجا آبجکت لیست رو بزنید، کل اینا رو میتونید انتخاب کنید و دیلیت رو بزنید. یک شورتکات خیلی قشنگی که هست، میتونید قبل از این که شورتکات رو بگم فقط دقت کنید، اگر کلید دیلیت روی کیبوردتون رو بزنید فقط الان این خطی که ترند لاینی که انتخاب شده پاک میشه. ولی ما راه ساده ترمون اینه که کنترل رو میگیرید، حرف بی روی کیبورد رو بزنید. خب برمیگردیم به همون آبجکت لیست، بعد دوباره کنترل A رو بزنید و دیلیت رو بزنید، همه پاک میشن. پس سریع دیگه نیاز نیست برید یک آبجکت رو انتخاب کنید، کلیک راست کنید و ممکنه آبجکت درست انتخاب نشه، سخت باشه یه مقداری. سریع کنترل B کنترل A همه رو میزنید و دیلیت، همه رو پاک میکنید. خب حالا گام آخر چی هست؟ الان چارت رو اولا بریم به زومی که عرض کردم. خب حالا بعدا توی جلسات بعدی توضیح میدم. این نشانگر اینجا هست، الان هایت شده که چطور این رو بیاریم مثلا اینجا. من فرضاً میخوام چارت چارت هم اینجا باشه، نه اینجا که الان هست. این رو توی جلسات بعدی دیگه میگم. و خدمتتون عرض کنم که
کلا زوم اوت کردم، حالا 1 2 3 زوم این. خب میخوام این چارت رو من میخوام داشته باشم و سیوش کنم. به اصطلاح بهش میگیم تمپلیت، یعنی یک الگویی هست که یه اسمی براش میذارم، هر موقع خواستم هر چارتی رو انتخاب بکنم به این شکل باشه، میام و بر اساس این تمپلیت اون رو میام و تعریف میکنم. چه کار میکنیم؟ روی این گزینه تمپلیتس میزنیم، یه سری تمپلیت های دیفالت خودش داره اینجا، من روی هیچ کدوم نمیذارم چون اگر از این خارج شدم دیگه هرچی تنظیم کردیم از بین میره. این سیو تمپلیت رو بزنید، یک کادر برای شما باز میشه، یک اسمی برای این میایم و انتخاب میکنیم. به عنوان مثال اسمش رو میذاریم تمپلیت 1 میذارم و سیو رو میزنم. اگر بیایم دوباره روی این تمپلیت بزنیم، توی این گزینه ها میبینید temp.1 هستش، اضافه شد. خب الان فرض کنید ما طلا رو اومدیم این شکل رو براش ساختیم و این تمپلیت رو براش ساختیم، میریم توی یورو یو اس دی، ببینید این شکل زشتی که اینجا هست چقدر ما تغییر دادیم و چقدر زیباتر شده. توی فیلم خیلی توی ضبط به اون زیبایی و ظرافت نشون داده نمیشه. خودتون اگر این رو انجام بدید خواهید دید که چقدر این زیبا هست. روی یورو یو اس دی من میزنم، من میخوام دیگه نیام کلیک راست کنم پروپرتیز و ارزم به حضورتون کل این پارامترها رو رنگ‌هاشو عوض کنم، نمیخوام این کار رو بکنم. من میام که روی این تمپلیت میزنم، میام یه تمپلیتی ساختم برای طلا، یورو یو اس دی رو هم به همون شکل در میارم. الان این شد چارت یورو یو اس دی. لذت ببرید که چقدر این چارت تغییر کرد و چقدر زیبا شد. عرض کردم که این سلیقه‌ای هست، شما میتونید بنابر سلیقه‌تون هر جوری که دلتون خواست این تغییرات رو ایجاد کنید. ببینید چیزایی که الان گفتم حداقل هایی بود که شما برای ساختن چارتتون نیاز دارید، وگرنه خیلی خیلی امکانات دیگه‌ای متاتریدر داره. فرضاً چجوری چارت آفلاین بسازیم، چجوری چارت آفلاین مثلا به عنوان مثال، حالا من این رو حذف بکنم، همین یورو یو اس دی، بریم به گذشتهش، ارزم به حضورتون بریم تا چه سالی این هست. ببینید این چارت توی تایم فریم 1 ساعته از 2022 3 اکتبر 2022 به ما داره نمایش داده میشه توی این بروکر. حالا بروکر دیگه ممکنه تفاوت داشته باشه، ولی حقیقتا اینه که اکثر بروکرها بیشتر از این گذشته چارت رو به شما نشون نمیدن و اگر چه تحلیلگر فاندامنتال باشید و علل خصوص تکنیکالیست باشید، شاید نیاز داشته باشید، به عنوان مثال نیاز داشته باشید چارت اون ابتداش رو هم ببینید. ممکنه یک فرضاً ATHی در واقع بالاترین نقطه صعودی که داشته چارت در گذشتهش باشه، حالا نه لزوما در زمان شروعش، مثلا مال 5 سال پیش باشه، مال 8 سال پیش باشه، اون توی تایم 1 ساعته دارید تحلیل میکنید، ندارید اون رو. اینها رو به صورت آفلاین باید برید دانلود کنید و اونا رو توضیح میدم، حتما توی کامنت ها بهم یادآوری کنید چون اینقدر نکته داره و جذاب است. این بسیارم کاربردی هست. اینها رو حتما توی کامنت ها بهم اعلام کنید. ضمن اینکه تا الان اگر این ویدیو براتون مفید بوده حتما لایک کنید. لینک این ویدیو رو هم توی کانال های دیگه که هستید، شبکه‌های اجتماعی، چه تلگرام، اینستاگرام یا هر جای دیگه که تشریف دارید و فعالیت دارید، لینک این ویدیو رو هم بذارید که به صورت رایگان دوستان بیان و استفاده کنن. و خواهشی که دارم که اینه که حتما ویدیوها رو از طریق کانال یوتیوب FX Roads پیگیری بکنید. ما یک کانال تلگرام هم داریم که توی دیسکریپشن ها اون رو مشخص کردیم. البته کانال حالا به دلایلی
هست شد، چند هزار نفر فالوور داشتیم در واقع و الان مجدد اونو راه اندازی کردیم، چون اصلا قصد نداشتیم دیگه فارسی آموزش بدیم، ولی خب کانال انگلیسی جداگانه‌ای در نظر گرفتیم که بعدها توش فعالیت هامون رو ادامه خواهیم داد. خب پس تمپلیت هم یاد گرفتید که به چه صورت بسازید و یه ویدیو کوچولویی میسازم که کامل تمپلیت رو اونجا شرح میدم که چجور اصلا تمپلیت رو از دیگران، مثلا از من این تمپلیت رو اگر میخواید توی کامنت ها بنویسید این تمپلیت رو من برای شما قرار بدم. البته اون موقع نیاز دارید که بدونید چجور تمپلیت رو اضاف کنید و خیلی خیلی نکات زیادی داره این متاتریدر. اونها رو انشالله در جلسات بعدی و در قسمت‌های پیشرفته عرض میکنم. خیلی خوشحالم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. اگر سوالی داشتید، ابهامی داشتید، حتما توی کامنت ها برای من بنویسید. با افتخار در خدمتتون هستم و در اولین فرصت پاسخگو هستیم، چه من چه همکاران دیگه‌مون، ولی معمولا کامنت ها رو اکثرا خودم میبینم و در صورتی که فرصت داشته باشم پاسخ میدم. ممنونم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.